درود دوستان، به قسمت 4 من لمان هستم. خیلی خوش اومدین. در این قسمت لمان برای اولین بار در تنگنا قرار میگیره چون راز انتقامش داره لو میره. بریم با هم دیگه روایت رو ببینیم برگردیم. بعد از اینکه شایکا وارد اتاق میشه و یه شک میزنه تو صورت مینه و در همون باز میکنه، با یه مرد غریبه روبرو میشه. در واقع سوزی متوجه شده بوده و اومده بوده گونه‌ای رو با خودش برده بوده و توی ماشینم داره باهاش دعوا میکنه سر این قضیه. مینه هم سر شایکا داد و بیداد میکنه که چرا دست از سرم بر نمیداری؟ من اگر مجرمم باشم به شوهرم ربط داره، نه شایکا. از هتل میاد بیرون و توی مسیرم به گونه‌ای زنگ میزنه و سوزی هم دائم با گونه‌ای دعوا میکنه که باید رابطتون رو تموم کنی. گوشی گونه‌ای رو میگیره پرت میکنه روی زمین و وقتی هم که دارن راجع به گذشته صحبت میکنن مینه میشنوه. فلش بک میخوره به گذشته که مینه و گونه‌ای دوست دختر و دوست پسر بودن. گونه‌ای به خاطر اینکه امتحان کنه ببینه شایکا اون رو میبوسه یا نه، دمیر رو دوست داره یا نه، اون کار رو انجام داده بوده. همون موقع هم شایکا اومده بوده جلو، به مینه گفته بوده که من و دمیر دیگه دوست پسر دوست دختر نیستیم و الان تو دوست پسر من هستی. به مینه هم گفته بوده برو برای خودت یه دوست پسر جدیدش رو پیدا کن. مینه توی ماشین گریه میکنه و متوجه میشه که تمام این بازی رو گونه‌ای رو انداخته بوده. لمان به خاطر این ماجرا نتونسته سر کلاس بره و مایا هم حالا که جریان بازی اداینا رو فهمیده میخواد اونا رو بازی بده و دست جانو میگیره و با خودش میبره بیرون. مینو و سوزی لب ساحل دارن با هم دعوا میکنن و لمان میره جداشون میکنه. در واقع لمان به سوزی زنگ زده بوده که باید بری گونه‌ای رو از اونجا ببری. بین دوستات باید یک کدوم رو انتخاب کنی. شایکا هم از دور توی ماشین نشسته و داره نگاهشون میکنه. لمان به مینه میگه به خاطر دخترت من این کارو کردم. نمیخواستم اون قاطی این ماجرا بشه. کارهانم به خاطر اینکه مایا و جان با هم دیگه رفتن یکم حسودی شده و اعصابش به هم میریزه و با بچهای مدرسه دعواش میشه. ادعا میاد جداشون کنه که اونم آسیب میبینه. مایا جان رو میبره به خونهشون که توی یه محوطه دور افتاده است. از توی گلا رد میشن و میرن توی خونه و مایا خونه رو به جان نشون میده و میگه شماها میخواستین با من بازی کنین، ولی بازی اصلی اینجاست. این خونه و زندگی منه. همون موقع جان لبهای مایا رو میبوسه و از اونجا میذاره میره بیرون. لمان کارتای قرمز رو توی کشو قایم کرده و لابلاش عکس پدرش رو گذاشته و یکم گریه میکنه و مادرش میاد و دلداریش میده. وحیده میره جلوی خونه پدر دمیر که اون هارد رو بگیره. اینجا ما یه بگو مگویی دوباره بین مادر و پدر دمیر میبینیم. مادر دمیر به شوهرش میگه سالها پیش منو مجبور کردی که اونو از این خونه بندازم بیرون. حالا گرنکاریات رو برو خودت جمع کن. پدر دمیرم میره به واحده میگه از اینجا برو و واحده بهش میگه تو هم صفتای زنت رو به خودت گرفتی. روی اعصاب بودنش و بی‌عرضگی تو. وقتی هم که پدر دمیر به دمیر میگه چرا اینو آوردی دم در خونمون، دمیر در جوابش میگه سالها پیش تو هم اینو آورده بودی اینجا. تو هم از این قضیه خوشت میاد. اگر از این ویدیو خوشتون اومده حتما کانال رو سابسکرایب کنی و ویدیو رو لایک کنی. ما تا اینجا یه تنهایی راجع به رابطه پدر دمیر، ودات و وحیده توی سکانس‌های مختلفی دیدیم. ولی مشخص نشده که عصبانیت مادر دمیر از چی هست و چه اتفاقی توی گذشته افتاده. شایکا میره دم در خونه لمان. فلش بک میخوره به چند ساعت قبل که خود شایکا این بازی رو راه انداخته بوده که ببینه سوزی طرف کدوم یکی از دوستاش رو میگیره. با لمانم رفته بودن پشت هتل و فرار کردن گونه‌ای رو دیده بودن. شایکا میگه من میخوام انتقام بگیرم. یه بازی جدید را میندازم. ولی لمان بهش تذکر میده که بچه‌ها رو از این بازی دور نگه دار. وقتی شایکا میرسه خونه میبینه که گونه‌ای در حال قهوه درست کردن و روزش رو داره توجیه میکنه. شایکا حمله میکنه به شوهرش و لباساش رو در میاره. سکانس بعدی میبینیم که شایکا و شوهرش بعد از یه رابطه خوب دارن لباساشون رو میپوشن و شایکا به خاطر این کار رو انجام داده که به گونه‌ای بفهمونه که هنوز همسرت کی است و به خودش هم بقبولونه که هنوز همسرش رو در اختیار خودش داره. بعدم به دستیارش زنگ میزنه که مجوزهای کافه سوزی رو و هر چیزی که هست رو براش بیارن. ما اینجا شاهد یه سکانس احساسی بین بوراک و مینه هستیم.
بوراک تمام این سالها مینه رو عاشقانه با همه عیوبش دوست داشته، اما سوزی هیچ وقت اونو دوست نداشته و بابت این قضیه هم همیشه عذاب وجدان داشته. کاراهان میاد پیش لمان که بهش تذکر بده که از پدرش دور بمونه و با پدرش رابطه‌ای نداشته باشه و با عصبانیت پاشو هول میده توی درآهنی که برادر لمان ساخته بوده. به لمانم اجازه نمیده که کمکش کنه. از اونورم سحر به لمان زنگ میزنه که وحیده هاردا رو گیر آورده و دارن بررسی میکنن. بعدم متوجه میشن که کلاً هاردا سوخته. لمان به دمیر زنگ میزنه که پسرت اینجاست و به کمک احتیاج داره. مریم هر چی سعی میکنه به کاراهان کمک کنه نمیتونه. وحیده متوجه سحر شده بوده که دور و برش میپلکه. بهش شک کرده که اون صدا رو ضبط کرده باشه. اما سحر با گذشته وحیده رو تهدید میکنه و بهش میگه اگر هنوز اخراجم نکردین برگردم سر کارم. شایکا فیلمای دوربینای هتل رو گیر آورد و به شوهرش هم میگه برای شب یه سورپرایز خیلی خاص برات دارم. از ادا میخواد که برای شام همراهیشون بکنه. از اونورم مجوزای کافه سوزی رو هم پاره میکنه که دیگه نتونه مجوز فروش مشروب توی کافش رو داشته باشه. وقتی هم که مینه به گوشی گنی پیام میده، در جواب مینه از طرف گنی براش قرار ملاقات میذاره. دمیر میاد خونه لمان و به خاطر اینکه پسرش رو ادب کنه توی همون حالی ولش میکنه. شایکا اول میره کافه سوزی و بهش میگه به خاطر اتفاقی که افتاد و طرف اون دوستت رو گرفتی باید عواقب کارت رو بپذیری. مینه هم که منتظر گنی هستش وقتی که نزدیک میشه شایکا رو میبینه. سوزی میره دنبال مینه ولی نمیتونه پیداش کنه. از اونورم کاراهان زنگ میزنه به الیف که برام قیچی آهنبر بیار. توی قرار ملاقات شایکا و مینه متوجه میشیم که هر دوشون یه جورایی حق دارن نسبت به زندگی همدیگه، ولی کسی که خیانت کرده انگار اول شایکا بوده که دوست پسر مینه رو ازش گرفته. شایکا به مینه میگه مردی که باهاش بودی کجاست؟ اون مرد 1 ساعت پیش زنش بود، تو بغل زنش بود. بعدم میره سوار ماشینش میشه و به بوراک زنگ میزنه میگه یه سورپرایز براتون دارم امشب. تو فقط با الیف و مینه بیا. منم با ادا اینا میام. اکین برادر لمان میبینه سوزی نشسته کنار دریا. یکم سعی میکنه بهش دلداری بده و آرومش کنه. ادا و الیف هر دو میرسن به خونه لمان و سعی میکنن که کاراهان رو از اونجا نجات بدن. اما اتفاقی که میفته اینه که الیف با تمام زحمتی که کشیده بوده و جعبه ابزار آورده بوده شاهد عشق بین ادا و کاراهان میشه. لمان دمیر رو راضی میکنه که بره پای پسرش رو از اونجا بیاره بیرون. همون موقع متوجه میشه که بوراک به دخترش الیف داره زنگ میزنه و میگه برای امشب شایکا یه سورپرایز برامون داره. لمان میره به شایکا زنگ میزنه که قرار نبود پای بچه‌ها رو بکشی وسط. ولی شایکا میگه خب اینجوری که بهتره، نقطه ضعف اونا بچه‌هاشون هستن. لمان از دمیر میخواد که کمکش بکنه که امشب بچه‌ها رو اونجا نگه دارن. بساط کباب و اینجور چیزا رو جور میکنن و لمان هم به بچه‌ها میگه بیاین سالاد درست کنین. از اونور پلیس میریزه به کافه سوزی و بهش میگه شما مجوز سرو مشروب ندارین و مجوزاتون باطل شده. بوراک مینه رو میبره به رستورانی که شایکا قرار گذاشته بوده. مینه فکر میکنه که شوهرش براش سورپرایز داره. اما وقتی که شایکا وارد میشه، حال همشون گرفته میشه. شایکا فیلم دوربینای هتل رو پخش میکنه و دست گنه و مینه رو میکنه. کافه سوزی رو پلم میکنن و سوزی رو با خودشون میبرن به اداره پلیس. لمان سر شام سعی میکنه که مشکلش رو با بچه‌ها حل کنه. وقتی که میفهمه کاراهان از رابطه اونا ناراحته، به خاطر همین میگه اصلاً دمیر تیپ من نیستش. از دمیرم میخواد که اونم همین حرفو بزنه. وقتی دمیرم همین حرفو میزنه، خیال کاراهان راحت میشه. حالا بوراک که به خیانت زنش پی برده واقعا خورد شده و یه سوال فقط از زنش میپرسه که چرا با من این کارو کردی؟ مینه میره گردن شایکا رو میگیره و گونه هم پشت زنش در میاد و با بوراک درگیر میشن. وقتی که بچه‌ها شامشون تموم میشه و میرن، دمیر و لمان قصد میکنن که یکم با هم نوشیدنی بخورن. دمیر به لمان میگه چرا تو به من گفتی تیپم نیستی؟ لمان میگه خب تو هم همینو گفتی، ما به خاطر بچه‌ها اینو گفتیم. دمیر میگه خب من که نمیتونستم چیز دیگه‌ای بگم که این زن زیباترین لبخند رو داره، ولی تو چشمای من رو دیدی ندیدی، یه نگاه بکن. لمان محو تماشای دمیر میشه و دمیرم سعی میکنه که لمان رو ببوسه.
همون موقع مریم سر میرسه و همه چی رو خراب میکنه. بعدم میگه آره ببوسش. اگر ببوسیش خیلی خوب میشه. لمان و دمیر خودشون جمع جور میکنن و دمیرم میره. لمان رفته حموم و از اون ورم مینه میاد خونه لمان دنبال دخترش. مریم سعی میکنه که سرگرمش کنه و به خاطر اینکه ناراحتیشو کم کنه میره جعبه کارتای قرمز رو میاره. مینه وقتی که جعبه رو باز میکنه عکس پدر لمان رو میشناسه. وقتی که لمان از همون میاد بیرون مینه رو به همراه عکسی که توی دستشه میبینه و میفهمه که همه چیز لو رفته و یه جورایی توی بازی خودش کیش و مات شده. ممنون که تا اینجا همراهیم کردین. به نظر شما مینه با دونستن این راز فکر میکنین که چی کار میتونه بکنه؟ آیا بخشی از بازی میشه یا میزنه همه چیز رو خراب میکنه؟ حتما توی کامنت ها برام بنویسین. تا ویدیوی بعدی، خدا نگهدار.